سلام علیکم، وقت شما بخیر. امیدوارم که عالی باشید. من مانوئل هستم و اینجا فصل دوم رود تو استارتاپ. خب اومدیم فصل دوم رود تو استارتاپ. خیلی ازم درخواست کرده بود که این ویدیو رو ادامه بدم، در کنار گفتگوهایی که دارم این رو ادامه بدم. این اولین اپیزود هستش، امیدوارم که به درتون بخوره. اما قبل اینکه وارد اپیزود بشیم، اگر دوست داشتید فصل اول رود تو استارتاپ ببینید، حتما وارد این پلیلیست بشید و کامل از صفر تا صدش رو برید نگاه کنید. فکر کنم 18 تا اپیزود هستش. از دست ندید، ثانیه به ثانیه‌شو به نظر من از دست ندید. و این اپیزود هم در مورد نامگذاری هستش. میخوام بگم که چقدر این نامگذاری میتونه تاثیرگذار باشه روی رشدتون و روی توسعه بازار. خب قبل اینکه وارد بحث بشم ازتون خواهش میکنم اگه سابسکرایب نکردید حتما این کار رو انجام بدید. لایک و کامنتتون موجب دیده شدن بیشتر ویدیوها و البته قوت قلب به من میشه. اونو از من دریغ نکنید. زنگوله به هیچ وجه از دست ندید که بزنید تا این ویدیوها رو اولین نفری باشید که میبینید. بدون اتلاف وقت وارد اپیزود جدید میشیم، نامگذاری استارتاپ ها. خب تو نامگذاری استارتاپ ها قبل اینکه ما اصلا وارد این داستان بشیم، با توجه به که خب میدونید من چقدر عاشق بیزنس مدل هستم و چقدر اعتقاد دارم به این جمله که بیزنس مدل is everything، به خاطر همین حتما اپیزود بیزنس مدل رو برید نگاه بکنید. اپیزود بهتون میگه که چرا نامگذاری مهمه. نامگذاری باید تک تک بلاک ها و تک تک بخش های بیزنس مدلتون رو فالو بکنه. باید بر اساس سگمنتی که انتخاب میکنید این نامگذاری اتفاق بیفته. خب سگمنت شما اگه کودکان باشه، سگمنت شما بزرگسالان باشه، سگمنت شما نمیدونم دختران باشه، جنزی باشه و نمیدونم سالمندان باشه، زمین تا آسمون نامگذاری فرق میکنه. پس در وهله اول، در بلاک اول باید یادمون باشه که سگمنت اولویت اصلی و اساسی رو خواهد داشت. بخش بعدی بخش ارزش پیشنهادی میشه. اصلا تو رو چجوری قراره بشناسن، اصلا اون بحث برندینگ، بحث رنگ و فلان. اگه داستان سریعتر بودن، اعتماد داشتن، مورد اعتماد بودن، هم ارزش پیشنهادی، هم ارزشی که میدونید، اگه ندیدم باز برید نگاه بکنید. دقیقاً باید فالو بکنه ارزش های پیشنهادی شما رو، اون برند و رنگ برند. یعنی شما در کناری که نام برند رو انتخاب میکنید، رنگ برند رو هم انتخاب کنید. رنگ برند از اون پوزیشنینگی که دارید، اون ارزش پیشنهادی که دارید باید نشأت بگیره و به قولی فالو بکنه اونو. پس به هیچ وجه ارزش پیشنهادی رو از دست ندید. و در کنارش حالا بخش بعدی و پرابلمی که حل میکنید، مثلا باید در نظر بگیرید چه مسئله رو دارید حل میکنید برای کاربر. اون مسئله رو هم بعد در بحث نامگذاریتون در نظر بگیرید. پس به صورت کلی بخوایم جمع‌بندی کنیم این هستش که اون بیزنس مدل منبع اصلی برای نامگذاری. پس شما ابتدا نامگذاری نمی‌کنید بعد برید بیزنس مدلش رو بنویسید. شما بیزنس مدلش رو می‌نویسید که بر اساسش برید نامگذاری بکنید. پس این مرحله اول و مهمترینش هستش که اول تکلیف خودتون رو با خودتون روشن کنید، بعد نامگذاری کنید. اصلا اولش رو بزنید X، ولی در ادامه وقتی که رفتید جلو و بیزنس مدلتون در آوردید، MVP تون اومد بیرون، دیگه یواشاش میدونید که اون موقع باید نامگذاری داشته باشید. اگه اما اول داشته باشید که فبها. اما اگر چیز جلوشو نگیرید، یعنی نگذارید مثلا حالا یه چیزی که گذاشتیم تغییر ندیم و اینها، شما تا زمانی که برندتون بزرگ نباشه یا تعداد آدم‌های زیادی مثلا بالای 1200 نفر شما رو نمیشناسن، همچنان میتونید ریبرندینگ بکنید یا اسمتون رو عوض بکنید. پس قبلش تا میتونید سعی و خطا بکنید تا میتونید یه اسم خوب برای خودتون انتخاب بکنید. پس بحث سگمنت یکی از مهمترین بخش ها میشه. بحث ارزش پیشنهادی بحث دوم میشه و پرابلمی که حل میکنید و آنفر ادوانتجی که دارید. میگم همه اون چیزی که در بیزنس مدل داره. در وهله دوم باید در نظر بگیرید که ما میخوایم در بازار ایران باشیم یا در بازار بین‌المللی باشیم. بازاری که میخوایم باشیم کجاست؟ بر اساس اون باید تصمیم بگیریم که چیکار بکنیم. یعنی اینکه اگر در ایران هستید، شما یک ترندی اسم‌گذاری داره، بر اساس برای آدم‌ها یه سری اسم‌ها یک معنای خاصی دارن، فرهنگ اون جامعه در نظر گرفته میشه و عرضم حضور شما که نمیدونم رفتار اجتماعی آدم‌ها و اون دورانی که الان هستید به قول معروف تماما میتونه تاثیر بذاره روی اسمی که
انتخاب میکنید. اما در دنیای بین‌المللی میخواید باشید، اگه در دنیای اینترنشنال میخواید کار بکنید، پس باید اسمی رو انتخاب بکنید که برای کل جهان معنادار باشه، یعنی برای یک فرهنگ خاصی تعریف نشده باشه، معنای خاصی نداشته باشه. چرا؟ چون بعدها وارد دنیای بین‌المللی که میخواید بشید، وارد بازارهای مختلفی قرار بشید، دیگه سخت میشه به قول معروف اون جا انداختن اسم برند، نام برند خیلی میتونه حائز اهمیت باشه اونجا و اونجا احتمالاً به مشکل بخورید. مهمترین چیز دیگه هم که در همین مسیر وجود داره این هستش که ما باید حواسمون باشه اسمی که انتخاب میکنیم در همه جا مثبت بشه، یعنی معنای بدی نداشته باشه، خدای نکرده فحش نباشه توی کشور دیگه. مثلا مثال بزنم، شیرینی ما داریم در کرمانشاه، فکر میکنم شیرینی کاک، که این شیرینی کاک در فرهنگ ارمنی و اصلا از در زبان ارمنی به معنای دیگه‌ای داره و مثلا تو بگی آقا بیا کاک بخور، یکم حس بدی دست دیگه. شما حساب کن میخوای بری تو ارمنستان برندینگ بکنی، بگی آقا بیا کاک بخر، مثلا کاک خیلی خوبه، خب داداش نمیشه دیگه. و به خاطر همین در نامگذاری باید حواسمون باشه که کجاها به قول معروف این اسمو که انتخاب میکنیم معنادار خواهد و معناش چیه، مفهومش چیه. بخش بعدی که میخوام در مورد صحبت بکنم نوع بیزینستونه، یعنی بر اساس نوع بیزینسی که دارید که از بیزینس مدلتون میاد و از سگمنتاتون میاد، بعد به نتیجه برسید که آیا بیزینس شما B2B، B2C یا B2B2C، خب پلتفرمه، یا B2G اصلا، یعنی اصلا نوع بیزینستون چیه. اصلا میگه خب چرا، اصلا چه فرقی میکنه؟ من بهتون میگم که در دنیای B2C و با کار کردن با یوزر نهایی اند یوزر، با کار کردن با بیزینس، نامگذاریشون فرق میکنه. یعنی شما مثلا وقتی بخواید بازار مس برید، بازار اند یوزر برید، مثلا یکی مثل دیجیکالا بشید، خب باید یه چیزی بنویسید که همه مردم عادی هم بتونن اونو تلفظ کنن، بتونن ازش استفاده کنن. یا مثلا اسنپ رو که استفاده میکنید، اسنپ رو باید خب میبینید خیلی کوتاهه و حالا نکاتو میگم جلوتر، ولی اسنپ خب همه میفهمن دیگه، به هر حال اسنپ بشکن و اینها همه اکثرا میفهمن، اما اگر هم نفهمن بهش حس خوبی پیدا میکنن. حالا اسنپ در تمام دنیا بخواد فعالیت بکنه، میتونه به راحتی فعالیتش رو انجام بده و بدون مشکل فعالیتش رو انجام بده. پس این داستان B2B و B2C بودن و اصلا نوع، مثلا B2G بودن آقا تو فقط با گاورمنت کار میکنی، اسکوزایش هم فرق، مثلا باد مثلا پاییزی، شرق مثلا دوست داشتنی مثلا شرق مثلا روزنامه شرق این چیزا، مثلا آرامش مثلا نمیدونم فلان، بر مثالی باشه که جی دوست داشته باشه، گاورمنت بعد دوست داشته باشه. توی بی هم خب به هر حال بیزینسی که بیزینس‌ها باید اونو بپسندن دیگه، یعنی تفاوتش با یک نفر مثلا بیزینس ارزم حضور شما، اون کسی که داره با اند یوزر کار میکنه، زمین تا آسمون فرق میکنه. بخش بعدی و نکته بعدی که میخوام به شما اشاره بکنم بحث کوتاهیه، یعنی باید تا میشه این اسم برند کوتاه باشه. ببینید شما تمام برندهای دنیا، اسمای مهم دنیا رو ببینید بسیار کوتاهن، اسکی به قول معروف، دیجیکالا، اسنپ، حالا ای سمینار، حالا یه مقدار کوتاه نیست زیاد، ولی خب ارزم بزرگ شما گوگل، اپل، سامسونگ الی آخر. پس این بحث سادگی و کوتاهی یک نکته هستش که باید بهش توجه کنید. در کنار این داستان همه اینا رو فعلا در نظر بگیر، بذار کنار. حالا یه غول بزرگتری وارد میشه، چون شما در دنیای بین‌المللی میخوای کار بکنی، در دنیای وب میخوای کار بکنی، یا اصلا در دنیای ایران کار میکنی، بین‌المللی فرق نمیکنه، باید دامنه اون اسم باز باشه، دامنه سایت اینترنتیش و اون دامنه اینترنتیش باید باز باشه. حالا مجددا بر اساس لوکیشنی که میخوای کار بکنی، اگه میخوای در ایران فقط کار بکنی، داتایارش باید باز باشه. اگر مثلا در دنیا بین‌المللی کار میکنی، باز هم اینجا فرق میکنه. اگه B2C باز دوباره یعنی با اند یوزر کار میکنی، آدما عادت کردن به دات کام زدن، یعنی که شما تا میتونی باید این دات کام رو انتخاب بکنی، یعنی تنها دامنه‌ای که مثلا یوزرهای نهایی، من دارم در مورد تمام سگمنت بازار دارم صحبت میکنم، از بچهش گرفته تا پیرش، آدم عادت داره دات کام بزنن.
یا به صورت پیشورد دات کام میذارن یا همینو میذارن گوگل، مثلا گوگل بیاره بالا براش، یا اسمو میذارن گوگل میکنن و اسم دامنش میاد بالا، کلیک میکنن. یا اگه ندونن با دات کام میزنن. اگه تو ایران باشن دات آی آر میزنن. تو هر کشوری که باشن، تو مثلا نمیدونم آمریکا باشن، فرانسه باشن، دات سی ای میزنن. هر جای دنیا که هستن به قول معروف پرستون کشور اول یه دات کام میزنن یا اون پسوند مربوط به کشور خودشون میزنن. پس این داستان دامینه خیلی مهم میشه اینجا انتخابش، که حتما باید دات کام باشه برای بی تو سی و برای اند یوزرها، برای پلتفرما، برای اند یوزرها. ارزم حضور شما فروشگاه اینترنتی، برای کلا سگمنت بجز بیزینس و گاورمنت شما حتما باید دات کام داشته باشید. یعنی تا میتونید دات کام رو داشته باشید، دیگه مجبورید دیگه مثلا چیز دیگه انتخاب کنید، اونجا دیگه سخت میشه دیگه. آدما میدونید که دات کام رو میپسندن. پس پیشنهاد اول من این هستش که حتما دات کام رو داشته باشید، بعد اون دامنه اون کشور رو داشته باشید. در وهله بعد دیگه حالا اسمو عوض کنید، اگر نمیتونید اسمو عوض کنید حالا به هر حال دامنه دیگر رو بگیرید. اولویت همینجوری میاد پایین‌تر. ولی مثلا بر اساس بر اساس کارکردی که اون بیزنس شما داره میتونه آی او باشه. خب میدونید اینا هم ای آی باشه، آی او باشه، دات سوشال باشه، دات لایو باشه، دات تیوی باشه، دات نت باشه. اینا بیزنس های، اینا دومینایی هستن، پسوندهای دومینایی هستن که کاربر باهاشون کم کم آشنا شده. ولی بدون استثنا بیزینس های بزرگ رو میبینیم همشون با دات کام، چت جی پی تی دات کام، گوگل دات کام، اپل دات کام، دیجیکالا دات کام، اسکی دات کام و الی آخر. پس این دات کام از بقیه‌اش دیگه از مجبوری. اما اگه بیزینست بی تو بیه، بی تو جیه، فرق نمیکنه، هر چی دوست داری بذار. چرا؟ چون آدما یا باید با سرچ گوگل تو رو پیدا بکنن، یا باید با مذاکره شما رو پیدا کنن، یا چون اینجا دیگه بحث حفظ شدن نیست، یارو حفظ بکنه بخواد مثلا هی بزنه دات کام مثلا بیا تو سایت تو هر چی بود بذار. ولی تا امکانی که تا جای ممکن پیشنهاد میکنم که از دامنه‌های مرتبط با بیزنس خودتون استفاده بکنید. اگه ای آی، اگه هوش مصنوعی، از ای آی استفاده کنید. اگه نرم افزاری هستی آی او استفاده بکنید. ابزار ساس هستید از آی او میتونید استفاده بکنید. دات کو هم برخی موارد بد نیست دیگه، تو بدبختی و به قول معروف دات کام نداشتن دات کو هم میتونه کفایت بکنه. دات او آر جی دیگه میشه بحث سازمانی و اینها دیگه، وقتی شما کارتون بی تو جی یا بی تو بی پیوره به قول معروف اجنس ساس نیست دیگه، دات اورگ و دات نت و اینا میتونه مورد توجه شما قرار بگیره. اما تا میتونید مثلا دات سوشال جدید میگم خیلی اومده، مثلا دات سوشال، دات گروپ، دات دی تی وی، نمیدونم مثلا ایکس وای زد و اینا، مثلا دومندانی هستش که آدما بهش توجه نمیکنن. یعنی تا میتونید از دات ایکس وای زد و چیزای این شکلی فاصله بگیرید. دامنه های خوبی نیستن. و تو مرحله بعدی که دامنش رو تونستید باز بکنید، از من به شما نصیحت همون اول برید تمام پروفایل سوشال مدیا رو هم بگیرید. مثلا اگر می‌نویسید ای سمینار، سریع برید همه سوشال اینستاگرام، در اولویت اینستاگرام و لینکدین و نمیدونم تلگرام و توییترش و حتی یوتیوبش رو برید بگیرید. اینا چرا؟ الان شاید به درتون نخوره، فردا که مثلا حالا برند بزرگ شد یا خواستی از اون سوشال مدیا استفاده کنید، پیدا کردن این کلیدواژه مثل همون دامنه است. یعنی هر چقدر این آیدی سوشال مدیا شما سرراست‌تر و کوتاه‌تر باشه، خیلی جذاب‌تر میشه، به ذهن آدما میشینه. اگه یه جای دیدید دیگه واقعا مثلا ای سمینار خالی نیست، مثلا دیگه برید با پسوند اضافه کنید، مثلا ای سمینار سوشال، ای سمینار تیوی، ای سمینار لایو، ای سمینار آی آر. دیگه اینجوری باید ادامه بدیم دیگه، کم کم مجبور میشیم که دیگه چیز میکنیم دیگه. از یه جایی بعد دیگه دیدیم آقا وضعیت خرابه، یه مای اضافه میکنیم، مثلا مای ای سمینار، مای دی جی مثلا. این از این داستان. میریم نکته بعدی هم اینه که اگر بیزینسی هستید که فکر میکنید در آینده ببین اینا دارم هی باز تکرار میکنم، فکر میکنید. ببین ما قرار نیست همه موارد رو همه ابتدا اول به قول معروف پیش بینی بکنیم یا در نظرش بگیریم یا بریم انجامش بدیم. اما مثلا ثبت برند، ثبت نشان تجاری، اینا
نکاتیه که در آینده احتمالاً به مشکل بخورید باهاش. یعنی الان زیاد شاید مهم نباشه براتون و مهمم نیست و نرید دنبالش واقعا. دیگه 2-3 سال که گذشت بیزنستون شکل گرفت، پروداکت مارکت فیت رو رد کرد، پروداکت مارکت فیت نمیدونید چه اینجا هست، پروداکت مارکت فیت رو رد کردید، دیگه یواش‌ها زمانی هستش که به فکر این کارهای جدی هم باید باشید. شرکت ثبت کردن، نمیدونم برند ثبت کردن و الی آخر. پس بحث قابلیت ثبت و محافظت قانونیش هم باید بهش نگاه بکنیم، باید توجه بهش بکنیم. ببین مثلا قابلیت ثبت داره، قابلیت ثبت برند داره، آیا میتونیم کار انجام بدیم یا نه. اما میگم این اولویتش دارم، اینا که دارم میگم بر اساس اولویته. بر اساس اولویت شما میایید یکی یکی انتخاب میکنید. هر کدوم از اینا که نمیشه خب میس میکنه دیگه نمیشه واقعا یه اسمی انتخاب کرد. و اصلا کلا هم در نظر بگیرید آقا بیشتر از مثلا نهایتا 1 هفته درگیر این داستان اسم گذاری نباشید. تو مرحله بعدی، نکته بعدی که باید بهش توجه بکنید بحث قابلیت به قول معروف رشد پذیریه. یعنی جلوی رشدتون رو نگیره اسمتون. این داستان جلوی رشدتون رو نگیره یعنی چی؟ یعنی که آقا ببین من یک اسمی رو نباید انتخاب بکنم که فردا آیندم رو گره بزنه و جلوی رشد آیندم رو بگیره. مثلا از خودم میزنم، من میزنم آقا ای سمینار. وقتی که دارم میگیرم ای سمینار یعنی الکترونیک سمینار، مثلا ته داستان اینه دیگه، ای سمینار. پس من فقط میتونم تو حوزه سمینار کار بکنم. یعنی اینجا خودم رو قفل کردم و گیر انداختم توی اسم‌گذاری. بزرگترین اشتباه اسم‌گذاری که جلوی آیندهش رو گرفته اسنپ فوده. یعنی آقا این اسنپ فود نمیدونم عطاری که هست، نمیدونم پت هم هست، نمیدونم گل و گیاه هست، شیرینی هست. آقا شیرینی رو ما میگیم فوده، نمیدونم حالا فود که حالا شیرینی مثلا جزء فود حساب بشه، نمیدونم گل و گیاه، عطاری، لوازم بهداشتی که دیگه نباید بیاد تو اسنپ فود قرار بگیره. نون تو هستم قبول دارم. اینجا جلوشو دارم میگه، یعنی آقا همه چی آورده تو اسنپ فود و نمیتونم جداشون بکنه، چون اون چیزای کوچیک، بازارهای کوچیک من نمیتونه یه دونه موجودیت بهش بده. اما از اول مثلا اسنپ فود رو میتونست تغییر بده، خیلی خوب میشد. ولی مثلا مثال خوبی که از همین آینده نگری داریم دیجیکالاست. یعنی فکر کنم خودشون اسم گذارشون اینجوری بود آقا کالای دیجیتال چیز، ولی از اینجا بعد دیگه اسم دیجیکالا افتاد این که آقا شما کالا رو دیجیتال میتونید خرید بکنید، کالا رو آنلاین میتونید خرید بکنید. پس این اسم دیجیکالا میتونه خیلی جذاب باشه به خاطر این بحث آینده نگریه، بحث اون جلوی توسعه رو نگرفتنه. مثال بعدی تو این داستان هم مثال اسنپه. یعنی اسم اسنپ بهترین اسم گذاری به نظر من. اصلا اول اینکه در اولویت اول اوبره، یعنی اصلا اوبر اولویت اول داره. اوبر ببین میتونه چندین و اگه استراتژی اینه که آقا مثلا مگا برند بشید، چندین برند زیر مجموعه داشته باشید، هولدینگ باشید، بعد اینو در نظر بگیرید آقا چیزای دیگه بهتون بچسبه و قشنگ بشه. مثلا بحث اوبر همینجوری، اوبر ایت، اوبر نمیدونم ایکس ایگرگ، اینورم مثلا اسنپ فود، اسنپ تاکسی و الی آخر. پس این جلو توسعه شما رو نمیگیره. خب در مثال اوبر یه چیزی هم که یادم رو بهتون بگم اینه که آیا واقعا معنا داره بحث اوبر؟ اصلا کلیدوارش اوبر معنا داره؟ بله معنا داره، معنا فوق العاده است. تو زبان آلمانی زیاد بالاتر از هر چیزی، از حد معقول، مثلا بالاتر، برجسته‌تر میشه اوبر. نکته دیگه که باید بهش توجه بکنید که املای سختی نداشته باشه، مفهوم دو پلو هم نداشته باشه. این خیلی مهمه و باید بهش توجه بکنید. مثال میخوام بهتون بزنم، جنرال موتورز یکی از مدل‌های خودروشو گذاشت نووا و جالبی که اصلا نووا تو اسپانیا نمیره. برعکس موضوع مثلا چیزه، یعنی عملا داره اون کارکرد محصول یه سوال میبره. پس حواستون باشه این دو پهلو بودنه یا معنای مثلا منفی نداشته باشه، املای سختی هم نداشته باشه. حالا فارسیش یا انگلیسیش فرق نمیکنه، نوشتارش آسون باشه، همونطور که گفتم کوتاه و سیمپل باشه، آسون باشه. مثلا شما در نمیدونم استارتاپ گردشگر مثل قسطنطنیه مشکل برمیاد، تو در زمان املا هم نمیتونید قسطنطنیه بنویسید، قسطنطنیه خب نمیشه دیگه. پس اینو حواستون باشه املای سخت برای اسمتون انتخاب نکنید، دو پهلو نباشه که جای دیگه کاملا برعکس نباشه. اصلا اون قبلی ما گفتیم معنای بدی نداشته باشه، اینجا اصلا
یعنی نفع کننده کارکرد کالات نباشه، یعنی کارکرد کارت نباشه. مثلا اینکه نووا میگه نمیرم، این در اصل که ماشین باید بره، کجا نمیخواد بری. این هم از داستان این شکلی، این هم حواستون باید باشه. نکته دیگه این که تا میتونید اسمی که انتخاب میکنید اسمی باشه که بتونه تشریح کننده کاری که میخواید انجام بده، اما با این نکته که در نظر بگیرید که جلوی رشدتون هم نگیره. مثلا بحث سینما تیکت جلوی رشدش رو میگیره، چون آقا فقط باید تیکت سینما بفروشه، نمیتونه مثلا تیکت تئاتر بفروشه یا تیکت حتی ورزشگاه مثلا فوتبال هم نمیتونه بفروشه، استادیوم نمیتونه بفروشه، تیکت ورزشی نمیتونه بفروشه، فقط سینما باید بفروشه. این دقیقاً جلوی رشدش رو میگیره. اما اگه بگی تیک 8، حالا برندی که قبلا الانم هست، این برند تیک 8 داره میگه آقا تیکت، آقا من تیکت میفروشم. اولین چیزی که بزنه آدم مثلا آقا این پس این تیکت میفروشه، این تیکت میفروشه، خیلی هم که اسم قشنگه. پس داره عملا بدونه که برندینگ بکنه، عملا بدون تبلیغ خاصی بکنه، من بگم آقا تیکت، میفهمه که آقا این داستان قراره تیکت فروختن و بحث این شکلی باشه. پس عملا چیز خوبیه. نکته بعدی که در ادامه همون داستان جلوی رشدتون و توسعه‌تون رو نگیره، یه سری نکات گفتم، میخوام یه نکته دیگه هم خدمتتون اضافه بکنم، این که لوکیشن بیسد هم نباشه. شما دوباره مجدد دوچار اون با یک مانعی مواجه میشید که نمیتونید رشد کنید. مثلا اگه بگید تهران کالا یا ایران کالا یا ایران کارت، قاعدتا شما خب فقط تو ایران میتونید کار بکنید، یا مثلا به قول تو تهران میتونید کار بکنید. البته کشورش زیاد مثلا شاید منطقی نشه، مثلا دیدیم قطر ایرویز و اینا، البته ایرویزا مثلا بحثشون جداه دیگه، مثلا قطر ایرویز داره یه کشور رو هندل میکنه، یعنی نمایندگی میکنه، اونا مشکلی نیست. مثلا حالا در ما یه سری بحث برندهای ملی یا برندهای نمایندگی کشور هم داریم، بحثش شده. ولی مثلا شما بخواید لوکیشن خاصی، مثلا نمیدونم اهواز کالا خب به هر حال شما دیگه تهران مثلا میخواید این رو فعالیت بکنید، احتمال به مشکل برمیخوره دیگه، و این رو هی باید بهشون تکرار بکنید که آقا ما اصلا ما کل ایرانی، فقط اهواز نیستیم. هی بگیم آقا اهواز کالا یا نمیدونم شیراز کالا یا تهران کالا. بسیار عالی. این از این نکاتی که خدمتتون گفتم. باز حالا نکات زیادی هست، مثلا کم خیلی تیتروار در موردش صحبت کنم، اما بخش دوم ویدیوی ما میخوایم در موردش صحبت کنیم. خب اوکی، الان من میخوام اسم برندم انتخاب کنم، چیکار بکنم؟ بریم برگردیم. خب امیدوارم بخش اول به درتون خورده باشه. میخوایم بخش دوم شروع بکنیم، اما قبل شروع بخش دوم میدونم که سابسکرایب رو کردید و یادتون نره که زنگوله و لایک و کامنت هم بگذارید. لایک همین الان فراموش نشه، همین الان. خب عرضم حضور شما که میخوام تو این بخش در مورد این که خب ما الان میخوایم یه اسم رو انتخاب کنیم، نکات رو فهمیدیم، حالا میخوایم اسم انتخاب کنیم، از کجا شروع کنیم. در ابتدای فعالیت به نظر من بهترین کار برین استورمینگ هستش. یعنی شما در تیم خودتون یک اعضای تیمتون رو جمع بکنید، برین استور کنید، بر اساس نکاتی که گفته شد شروع بکنید طوفان فکری کردن. طوفان فکری هم تمپلیتش اینجوریه، چارچوبش اینجوریه که خب یه نفر وای میسته، تمام هر کسی هر چیزی به ذهنش میاد رو میگه، البته بر اساس چارچوب هایی که گذاشته شده دیگه، بر اساس نکاتی که گفتم، بر اساس اون نکات میاد و موارد میگن و روی تخت سفیدی چیزی مینویسن و کم کم در موردش بررسی میکنن، صحبت میکنن و نهایتا روی یکی چند تا اسم اتفاق نظر میشه و نهایتا یک اسم انتخاب میشه. حالا هر کسی هم میتونه بیاد و اون از اون در نهایت از اون نامی که پیشنهاد داده دفاع بکنه. اما در فرآیند برین استورمینگ شما اصلا نباید کسی رو جاج بکنید، کسی رو داوری بکنید، کسی رو مسخره بکنید. هر چی دوست دارید اونجا باید گفته بشه و محدودیتی نباید وجود داشته باشه. پس این قدم اول برین استورمینگ هستش، میتونید تو تیمتون این کار رو انجام بدید. گام دوم، اگه توی فرآیند برین استورمینگ به اون دامنه مورد نظر یا حالا اون اسم مورد نظرتون رسیدید، اوکی تمام، میتونید وارد فرآیند طراحی لوگو اینها بشید. اما اگه هنوز مشکل دارید و اون اسم مد نظرتون نرسیدید یا حتی میخواید اسمای بیشتری رو چک بکنید و تست بکنید، روش دوم رو باید انتخاب بکنید. روش دوم اینجوریه که یه سری سایت ها هستن که میان دامنه های
دامنه‌ای که اخیراً اکسپایر شدن و منقضی شدن نشون میده. توی حالا کشورهای مختلف و حالا دامنه‌های مختلف این سایت ها مختلف میشه. مثلا شما اگر میخواید دات آی آر رو برید پیدا بکنید، یعنی میخواید همون بر اساس اون نکاتی که گفتم میخواید یه دامنه دات آی آر رو داشته باشید و فقط تو ایران میخواید فعالیت بکنید، پیشنهاد من نیک دات آی آر هستش. آیار نیک یا نیک دات آی آر وارد سایتش میشید و یه بخشی داره دامنه های تازه آزاد شده. اون دامنه هایی که میبینید یکی یکی میتونید برید اکسپلور کنید و بررسی بکنید ببینید کدومش به درد میخوره. هم میتونه بهتون ایده بده، مثلا از همون چیزی که میبینید مثلا ترکیبش رو انتخاب بکنید، یا اینکه نه مثلا همون چیز خوبه. و خیلی جالب براتون بگم که دامنه e-seminar یعنی e-seminar.ir اصلا اسم e-seminar از همین دامنه e-seminar.ir اومد. من عادت داشتم میرفتم دامنه‌های مختلف از همینجا چک میکردم و دفعه به چشم خورد این اسمه و خیلی جالب بود. سال 92 اونو خریدم و دیگه داستان راستان e-seminar شروع شد به همین شکل. پس از همینجا میتونید دامنه‌های تازه آزاد شده رو پیدا بکنید و هم میتونید بهتون اسم بده، هم میتونید اصلا همونجا دامنه بده. اما یه سری سایت خارجی هستش، اما مثلا اگه نمیخواید داتایار رو داشته باشید یه سری سایت خارجی هستش. من سایتی که بهتون پیشنهاد میکنم خیلی زیاده، سرچ بکنید میتونید پیدا بکنید، ولی expired domain name search engine میتونید سرچ بکنید، اینو میتونید سرچ بکنید. اما سایتی که من میخوام بهتون معرفی کنم expired ddomains.net هستش و اینجا میتونه تمام دامنهایی که اکسپایر شدن یا دیلیت شدن رو میتونید اونجا ببینید. مثلا برید توی منوی اول بعد عضو بشید، وارد سایت میشید، expired domains رو انتخاب میکنید. اینجا تمام دامنه هایی که تازه آزاد شدن با مثلا پسوندهای مختلف میدید، .shop .top نمیدونم .online.com و الاغر. اینجا حالا اند دیتشون هم دارید میبینید، مثلا گذشته باشه الان شما میتونید برید همین الان بخرید، یا نزدیک به اند دیتش میتونید همونجا برید رو هوا به قول معروف دامنه رو بزنید. نکته بسیار مهمی که این سایت داره اینه که تو قسمت شو فیلتر که اگه برید تشریف ببرید اونجا تو قسمت شو فیلتر تمام فیلترهای مد نظرتون رو میتونید انتخاب بکنید، چند حرفه باشه، نمیدونم با چی شروع بشه با چی شروع نشه و موارد این شکلی. پس این دومین و این سایت رو از دست ندید که بهتون کلی ایده میده تا ازش استفاده بکنید. اما روش سوم انتخاب دامنه استفاده از چت بات ها هستش، مثل چت جی پی تی، جمینای و الی آخر که من چت جی پی تی رو خودم انتخاب کردم، چندین بارم ازش استفاده کردم و به دردم خورده. ولی فقط نکته‌ای که دارید این هستش که باید اول یه توضیح بدید در مورد بیزنستون، بیزنس مدلتون رو بگید و بگید خب برای این بیزنس مدل تو اسم معرفی بکن و به من پیشنهاد بده، ساجست کن اسم. و مثلا تعداد حرفش رو بهش میتونی بگی، آقا بگی مثلا اینقدر حرف به من پیشنهاد بده و موارد این شکلی. فقط نکته که در چت جی پی تی باید بهش توجه بکنید این هستش که باید باهاش کامل مثل یک آدم به قول معروف فهمیده رفتار بکنید و سعی کنید با پرامپت هایی که بهش میدید، دستورایی که بهش میدید او رو تو مسیر قرار بدید. پس مهمتر اینه که کامل شرح بدید در مورد چه چیزی اسم پیشنهاد میخواید بدید و حتما هم ازش بخواید که چک کنه دات کامش باز نباشه یا نه. البته رو نسخه پولیش اینجوریه، حالا خودتون هم مثلا میتونید چک بکنید دامنه آزاد هستش یا نه. اونایی که نمیدونن چه جوری بعد اصلا چک بکنن دامنه آزاده یا نه، سایت who.is یا whois، اصلا whois بهش میگن وقتی ما یه چیزی رو چک میکنیم برای اینکه دامنش بازه یا نه، از whois استفاده کنید. who.is who.is میتونه بهتون کمک کنه بگه که چه دامنه‌تون بازه، حتی پسوندهای پیشنهادیتون هم بهتون میده. با قول معروف چت جی پی تی برید جلو همینجوری، یعنی هی پیش برید تا بهش بگید خب اینو بهم پیشنهاد بده، خط مثلا 5 حرفه بیشتر نباشه، 5 کاراکتر بیشتر نباشه، نمیدونم دات کامش باز باشه، فعالیتم اینه، بی تو بی، بی تو سی، اینا همه رو متوجه میشه. اینا رو بهش میگی، کامل پیشنهاد میده، بعد میگی اوکی من نمیخوام، یکی دیگه تا همینجوری پیش میری تا به نتیجه میرسی که آقا دقیقاً یه اسم میبینی که اصلا بهش فکر نکردی. ولی نکته مهم این هستش که بعضی مواقع اسما
حالا نکاتی که گفتم بعضی موقع اسم نیازی نداره معنای خاصی داشته باشه. یعنی حتی مثلا بعضی ما قبلا دیده بودیم مثلا نمیدونم نهانگشت آریایی کنار دریاچه حرفای اولشون رو میگرفتن مثلا یه چیزی میشد. این گذشته این چیزا و ما دنبال یه چیزی هستیم که همون نکاتی که گفتم داشته باشه، ساده باشه، تو ذهن بشینه، نوای خوبی داشته باشه، لوگو خوبی از توش در بیاد. اینا همش باید ذهن چندین جا رو باید ببینه دیگه. به خاطر همین هر چقدر کاراکترها کمتر، همون توضیحاتی که تو بخش اول گفتم، ولی هی باید با چت جی پی تی بری جلو و یه دفعه میگه منظوری هم میده، حتی خودش هم سعی میکنه معنای خاصی هم پیدا کنه براش. یعنی نمیگم بدون معنا میده، تهش هم مثلا میگه آقا این مثلا برای اینکه تکنولوژی دوست دارن مثلا به دردشون میخوره یا اینا که فلان. یعنی کاملا با اون پرسونایی که شما مد نظرتونه اون خودش رو تطبیق میده. پس با چت جی پی تی هم میتونید نهایتا پیدا بکنید دامنه‌های مختلف رو، دامنه‌ای که جذاب هستن. اما ته داستان این هستش که خلاقیت من و شما خیلی بیشتره، ولی ابزارها این سه تا روشی که بهتون گفتم من خودم معمولا از همین سه تا روش استفاده میکنم و معمولا جواب گرفته. یعنی من معمولا اسمایی که میذارم اسمای خاصیه. پس امیدوارم که به درتون خورده باشه این اپیزود یک از فصل دوم رود تو استارتاپ. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. برای من کامنت کنید، سوال بحثی دارید بنویسید، اگه میخواید اسمی هم انتخاب کنید اینجا بنویسید، 4 نفرم بیان لایک بکنن، اینم میتونه بهتون کمک بکنه نظر آدما رو در مورد نامتون ببینید. نکته‌ای که یادم رفت بگم، نهایتا بعد فیدبک هم بگید، یعنی به 4 تا آدم هم بهش نشون بدید آقا این اسم به نظرت خوبه، نظرت چیه، و این فیدبکی کلا کمک میکنه اول اینکه خودتون رو در بقول معروف جلوی فیدبک قرار بدید و این فیدبک بازخورده کمک میکنه که خودتون اصلاح کنید. پس این کارم انجام بدید، فیدبک بگیرید از بیرون و مجددا حالا اسم جدید انتخاب کنید یا اصلا همون پیش ببرید. نهایت داستان اینه که اسم برای کاربر و خودتون، یعنی اول در وهله اول برای مشتریاتونه و در وهله دوم برای خودتونه. پس این دوتا رو هیچ وقت یادتون نره. بسیار عالی، مرسی ازتون، خیلی لطف کردید که تا الان پیش من بودید. لایک و کامنت یادتون نره، سابسکرایب هم یادتون نره. فعلا